تمرین 63. 1. تو که بال نداری نمیتوانی پرواز کنی. 2. تو که جوان هستی چرا اینقدر میخوابی؟ 3. شما که پول ندارید چطور میتوانید خانه به این بزرگی را بخرید؟ 4. من که 56 سال از عمرم میگذرد هنوز دلیل بسیاری از پدیده ها را نمیدانم. 5. او که فرانسه نمیداند چگونه میتواند فرانسه حرف بزند؟ 6. آنها که فکر نمی کنند همیشه گرفتار اشتباهات خود هستند. 7. ما که فارسی میخوانیم خواهیم توانست از ادبیات زیبای آن لذت ببریم. 8. آقای دکتر صفا که شما او را میشناسید تازه از پاکستان برگشته است. 9. پدرم که مردی مؤمن بود همیشه مرا نصیحت میکرد که درس بخوانم. 10. دوست من که آدمی فداکار است مردم را بیشتر از خودش دوست دارد.